با هم روتش بشی زهرای عزیز هم جلو. خب اینن چه انتخاب کردی دایی؟ برداریم هستی دوست داریم برداریم. سلام و ادب و احترام خدمت مخاطبان عزیز کانال پرک. امیدوارم حالتون خوب باشه دوستان، هر کجای دنیا هستیم شاد و سلامت باشیم ان شاء الله. شما سلام میکنین البار با انرژی. سلام خب دوستان سفر شمالمون تموم شد. دیشب از شمال برگشتیم به سمت استان زیبا و تاریخی اصفهان. دوستمون که همراهمون بود دیگه موندن و خیلی هم زحمتشون دادیم. الان تو میدون تاریخی نقش جهان هستیم با قدمت حدود 400 سال پیش این بنای زیبا بنا شد، ساخته شد. خدمت فرض کنم الان میریم حالا جلوتر با جزئیات بنا یه خورده بیشتر آشنا میشیم و یکی از جاذبه‌های گردشگری استان زیبای اصفهان هستش. معرف حضور خیلیاتون هست دوستان. الان میریم جلوتر و میگم با جزئیات بنا بیشتر آشنا میشیم. بریم یکم از سواری میکنیم، درشت سواری و فضا رو من بیشتر نشون بدم. ویدیو رو تا پایان همراهی بکنید دوستان. همین ابتدا ویدیو رو لایک بکنید برای بهتر دیده شدن ما و کامنت های زیباتون رو برای ما ارسال بکنید. مرسی که چند روز کنارمون بودید، مرسی که هستین با ما باشین. زهرا دوربین بدم عزیزم. فیلم بردار عزیز. خب بیاین میخوام این بنای با شکوه نشون تو بام. دوستان عزیز همراهی بکنید. الان میریم درشک سواری اول، بعدش میریم تو بازار سنتی اصفهان یه خورده پارچه و نمیدونم حالا خرید میخوان انجام بدن و بریم بالا کاخ ببینیم بعدش میریم کجا میریم. اول بریم یه درشک سواری بریم. دایی تنین سوار درشک لگون خب میترسیم خب؟ نه مطمئنین؟ دریا نترسین. الان میدون هنوز شلوغ نشده. خب الان هنوز یعنی بعد از ظهر خیلی شلوغ‌تر میشه. بعد از میدون تا شب دیگه پر آدم میشه اینجا. الان خلوته، تازه شروع روزه، فعلا خلوت میدون. باید که او کردیم این 400 ساله ها تاریخش؟ این 400 سال پیش هادای 400 سال چه هستو؟ او سخت امکاناتی اون نبید. ایسا از شن و سیمون و فاروز و سیهستو تو این از این 400 سال نرومستن خراب نوگی. دای معماری اوسه خیلی اتفاقا پیچیده‌تر و با حساب کتاب‌تر الان بی. حالا داخل کاخ هم که رفتیم اولی پرسیمشو که توضیح دقیق‌تر بنویسیم. ولی قطعا معماری ایرانی اوسه خیلی بهتر بود. معماری خوبی اون وسیله‌اش کنداد. مسائلش هم بی. مسائلش وسیله دستگاه و وسیله صنعت و برق و یا ولی آجر فکر کنم ساخته بود گچ و ساروچ و وسیله برق دیگه ندید. بله وزارة ورد دیگه بسم تای اسفل بگیرم. اینا اسبای درشک سواری اینجا ما خیلی هم باحالن. نه باحال میتونه خرال کنی. بین دایره دوست داری؟ خیلی جدی؟ خیلی ما تشکر بشن. یه روی جالبی دای سکو دیگه چشون ریزن میو ای بند نستر شو. Ой, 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 ой,
کثیف نکنه معتنا باید چه خونه روی نخواهیم چه خونه یه فیلم بگی کوتاه. خب بیایم بریم دروشک سوری. بیاین اول بیاین فریبا و دوار الاشایی نسوارو بین. کوسر نترسی. فریبا تام رتش بشی. زهرای عزیز تام دلو. خب ای دوربین سی شاه دایم معتمرن سواری ایوه برین سواش برین سواش برین سواش شما هم سوار میشین؟ ما هم بله دست رو دست وایس علی وایس وایسا با هم بریم نه پای سر من نمیاد نقطه بر تخلاق برو بس بد اخلاقی برو وایس سر رما بکره میگه نه ببینه من راضی بینه من تکنم بله دا سوارو بو عزیزم نگهش دار دا سوارو بو مواظب بو ای بنازمه دا خب بریم آقا بفته دای تو خود سوارکاری بنازمه تو راحت سبقت از اینا بگیریم ها برابط خسته نبود ایما زیم جلو تو دایی چطور خوبه؟ میدونه ببین با عظمتش دایی عزیزم او قرن چیز زنده چیلن کویه قرن هی راهیا بیت قرنش بهته زرا ما ترسی؟ نه از این فیلم چه فیلم بچه؟ دست رو ها؟ بده بگم سلامت بود
بين همو فاكرة؟ بس انجا لا تخيز ذاك وسبتي زمان جسمي 200 زلطة ولا Venga. ¿Para aquí? ¿Para aquí? Çavalar zanjana daha mı? Leşko. Hiç nagو. انقدر جا کاری دا بیازم. رفتی گوشیش کنم انقدر آدم توی Yeah.
تدویرات درو سعید تو دیگه خیلی خوش. یک تومن؟ باید دوتاش 400 داره؟ از کارت فیلم نگیم؟ فیلم بگیر. خب دین کوسر بستنی خوستین؟ امی وقت اومه هیتو؟ شو بستنی؟ فیلم تو؟ نه امی داری تو؟ زهرا؟ امی وقت اومه؟ تا بستنی میتین شد؟ هم بستنی شما هم اومه نه امی وقت آقوش نمورد بشینی سر صندلی خود تمام مونم شناس اول دایی خدمتت او پرتقال سرد شنک شما حال بیان جناب فیلم بردار خدمت شریفت بشی تامی سینیشه برون بدنشو یا خدمت برین داخل اون بازار تا برین خود لباس خرید کنیم چون یواشتر بتونی بسون بیا ورد هر چه دوست داری ارده دایی همه بردار. همین بسته رو بیار کلش رو دایی نسی چی خیلی قربونت؟ دایی دریای جوای جوارک ندیای. آه Kıbrıs'ın kedi tutmuş. نازمت خب اینم چه انتخاب کردی دایی؟
خدمت شریف دا بیاینم داشت قربونت 20 هم داخل مغازه. من یه فیلم از این فرشاتون بگیرم خسته نباشید. این فرشای سنتی و دست باف خیلی باحالن. آقا دستون درد نکنه. دوباره؟ من خسته و نه؟ نه؟ داما خسته ای؟ ها؟ نه آزمه حتما چشم سلامت باشید. یکم با ما قدم بزنین دوستان. بردار هرچی دوست داریم برداریم. کوثر 20 Thank you.
گز 20% تخفیف. دایی جاز نخیم بسونین؟ بین چند گاز بسون جاز اصلا نباش گز 20% تخفیف بدون به دامان. بیان ببینید بفرمایید. بفرمایید. اشکال نداره بگیرین فیلم؟ باشه ایتون مرسی مرسی بیان. کارتون الان درست گوش بدین. 75 95 این هفتامشون چه 75 75 این 70 جلو بوش گزه جزه خد سنت تامرشه نه خدای خدا جیر من من اصلا بلیشه اینه ببینه خانم اینه دونو این 95 این شو بریزه نمیدوست من اصلا بگشو جلو نگوشو نه اینا که دارم بگم همش خوبه خوبه اگه بخواد چی کنه خب گاز خوبش کدومان؟ گاز اصفهان؟ بخواه که بالاترت بدم نه گاز ببین 75 95 150 160 گازه خیلی خوب براشون بیاره چش از خوب هم بشون نه برای کادایی میخوان خوبش هم براشون بیاره اینا رو بدم آره اینا بهتره نه دیگه خوبشه بشه دیگه کار خوبه میشه دیگه میشه جونه واسه خانم میشه جون دستون در نکنه اینجا 250 310 350 خب یه اینا جزه بولچیه هر کار متفاوت آره آره 3-4 تاشو بذارید دارم بخاطر دو تاشم آردی باره آرشم خوشمزه بذارید به انتخاب خودم سه تا. به انتخاب خودتون بذارین بله به خاطر خوش تیپ هم هستی قربان تایزه شما بیان اینجا اصلا پول ندن دستون در نکنه مرسی اشتباه کردم دو تا آردی باره گوش جنا جونم دو تا آردی تو لقمه خوب باره خیلی هم عالی دستون در نکنه با دیگه چی پولکی نام خواهد پولکی سوهان دیگه سوهان هم دارم بهت خانم دستون در نکنه یا علیزاده که مهمون نوازم ببخشید دیگه. کارتون درسته شما خودت اسپانیا نداری میدی؟ به منم میدین یا نه؟ میگیره باشه میگیره اما ایشونا ما اینجا کل از شیرونیه بازاره نمکی بازاره خوب جا کارشون درسته بله بله این به خاطر تو باز کرده آقا زحمت نکش من شوخی کردم رواشی بسر بسر کارگردانا باشه دست شما در نکنه کارگردانه خوشتی آقای علیزاده عجب. خیلی ممنون ازم آقا خیلی ممنون. تشریف بر خانم خب. با همه نه خب اینا رو آقا برای کادویی هم میخوای ببری قیمت مناسب با جعبه شیک‌تر اینا برای هم گذاشتم بفرمایید شما خب این کارت سری من آورده فریدون آقا اینا جونم؟ برای کادویی ازش خیلی باحال. دو تاش هم بذارید اینا اشکال تا نداره اینا گذاشتم بعد چشم دیگه قطا باقلوا پشمک سوهان گزی خانم ارزم به حضوره که از اینجا نه سوهان اصلی خود سوهان هم هست اینم خوشمزه اینا هم دو تاشو بذارید به انتخاب خود چشم اینم به انتخاب خودم دیگه ارزم به حضوره که کارگردان ما کم بیشتر حواسه داشته باشی آقا زحمت نکشید ازم من زیادم شیرینی خور نیستم خودم البته باشه آقا اینا سوهان یه قومی مخصوص هم میشه اینا خیلی عالیه اصلا از همینا بذارید اینا بهتره فکر کنم اون اصلی رو نه یکم از اون ببر آره یکم از اونها بذار باش اشکال نداره من حق نداره نه اونو مال خود اصفهان میشه میذارم چون خوشمزه مرجان مال اصفهان گز و سوهان یه بازم چیز دیگه تنوعی ما زیاده مثلا چنده؟ چیز دیگه خن؟ ما دیگه زیاد من معرفی میکنم چون که اقتصاد من کار شما درست آقای توکلی بله 180 180 رمزشون دو تا ده جناب خدمت شما دست درد نکنه بله. لطف کردی دست شما در نکنه. دست آجی رد نکنه خب. دست درد نکنه دستور فرمایید چقدر؟ خواهش کنم. تقبل کنیم؟ قربانت قابلی هم نداشت. قربانت
بده خوشش باشه. جونم کی اسمه؟ بده اینا پولک خوشش اصفهان باشه. اینا بذارید اینا بذارید کدام بده؟ اون بابا بزرگی از بزرگ بود. کافش کافه نمکدونه خب بله فضاش هم خیلی عالیه. میخوای یه استراحتی بکنی یه چای دم میشی حتما اینجا هم برید. دستون اینجا درد فضاش خیلی عالیه. مرسی. ما اسمانی مهمون نوازم هست. شما کارتون درسته شما اسپانیا عالیان اسپانیا خوبن یا بدن؟ خوبه. اسپانیا بی‌نظیرن اینجا آبی من. قابلی شما رو نداشته آقا. قربانتون دستون در نکن ان که دستتون خوبه مطمئن آدمای خیلی خوبی هستین. سلام علیکم. از کدوم شهر اومدین؟ ما استان چهارمحال بختیاری رفتیم اتفاقا شمال دو سه روز شمال بودیم اونجا هم مثل خودتون مردم عالی آدمای خیلی خوبی هستین. ان شاء الله هر چیزی بهتون خوش بگذره. زنده باشه اسمانی مهمون نواز هستن. دست شما در نکنید آقا بدم شما. قول میبرم عزیزم با اجازه. خیلی ممنون اختیار دارید خواهر برادری چه فرقی؟ نه اینطوری از اون شکلاتی ها دونه یا؟ آره نه اونا تافیاش. نمیارم. مرسی راحت بشه. میتونی برم به دست در میکنه. همه جاده اینجا منه. دستون در نکنه بزرگواری شما استاد دو سه تا پلاسشون که راحت بتونی حملش کنی. آره برای حملش آره نه اون نیست. بفرمایید. نبات سفید هم داری؟ نبات نبات بله. یعنی اینجا. بیرونی اسم غذای معروف اسم یکی بیرونی تشریف اسم بیارین. بیرونی اسپان بله یکی هم خورش ماستشه و ارزم بوده که دیگه چیز خاصی که مثلا غذای اصلی اسم باشه مثلا بیرونی و ارزم بوده که خورش ماستشه. بسیار. تا که اسم هستی داری میری؟ ما امروز اصفهانیم و دیگه تا بعد از ظهر میریم انشالله که به سلامت. سلام علیکم آقا اینم خدمت قابل شما شما نده. قربون خدا برم. برکتتون بده. سلامت باشی بسم الله الرحمن الرحیم. بفرمایید. 20 مثل خودت. مرسی خوبیازی تابه. آقا ممنون امری نیست قربان شما خیلی قربانتون خوش سلامت باشید. باشه بله. خداحافظ خدا حاجی خداحافظ دابرم خوش باشه آقا. خدا نگهدار. قربانتون خداحافظ İyi. Kime çay feriva biliyor musun? نه داخل نه نه صدق ما خسته این نخواسته نیستونده. به نازمت ماشاءالله دوی به ما زرین تری تو دستورام خاصی ما دای خسته نیستی خو نه دایی نه. گوسنتون الان بریم نهار بخوریم گفتمون نیست. راست آقا. بیا غذا خورد. تعارف نکنین
خدا بشه داری میشه ماشی برند خدا اما اول فرد خدا زون سلامت ایشا درین منو پارچ بشین تا برای نهار سی بسونی برام چی خنی غذا هر چی بسونی هر چی دوست داشتین همو دراز نکنین نه ادراز بریم تا خون بیام یا این زیراندازه یه نفر شما؟ نه بردی؟ برای اینجا انتخاب کنین دوره برون پارچه خوب بازی کنن تا برام غذا بسون راست باش چی لازم زنگ بزنیم غذا خوب انتخاب کنم غذا ها خود برام پارچه برای اون بیا اون چی خوب بازی کنیم همونه به باتا سر بودیم برای تجربه سنگ خویه حالا هر موقع خواستیم موقع بریم که دیگه هوا بیه هم سرد میشه هم دارم مثال والله صوت چی لازمه بخوانی رای بازی کنی؟ درسته نه مثلا میرسن چی که ما اینجا آبرو داریم بتسيب بريتنت كده راسي ما بتسيبي ما بتسيبي ميراتي ما دارات زنسي جو شردي وشاف يده زين نه لا یتونه كو میرسی يا بس بتسيبي يا اینه انا بنا قاعد نبا قاعد نبا يسو خون تاني يستيقظ نه وصل شو قلت انا بنا انا انا ما بتوش نفسي سنة دارسي هاي اللي دست دسته نباشید سلامت باشی رئیس اصرا بازی ها نداره ما نفسي بعد اما این شخص اینکه خسته بودید باش
ایروبی گوست تو بیا خدمت رو عرض کنم بری بازم سخنه دیگه چی شما بای؟ نه نه باز بزرگتر بود یا اشتباهی که باز که نه باز که نه شما فیلم بای برش کار نشردم نام آشپز زحمت چیش آشپز رو بگیرن زهرا تا میخوای چکین برداری؟ هنی خواه؟ داشت نیست راست هنی خواه میگو زهرا واسه بریم داخل دیگه تو بین فضای باز بهتره دای نوشابه سید تو نه؟ او سادم تره داد نوشابه سید تنویسه زهرا بگو شیزم زد دفتره شوفن همون تیجی یو بی دانه تیجی چه خیر نظره کنن بیو تیش بخه بیو تر با خو بیاسی تیله گلو همون گوشت بیاسش برنز نیخره
بيبقى دوست برنج هاي برنزي خير. مش 11 درة. زهرا بوشون پلاستیک خورمن تا برسون سالت اشغال. بریم بتیال؟ میخواستیم بریم بازی کنیم رو؟ نه خیلی رو بازی کنیم بتیال؟ نه؟ شو بالبرد بشميرها. شاید داریم 5 دقیقه تسکین 10 دقیقه کامل صبح کشیدونم. دومینه بزن یه ور بخواست تا ما در خورده بجن. 10 دقیقه خواستم بس این شاید یه خواست که های بعد برد. تو سال رد رو درمین خود رو بزن. زاده شروع Gracias.
راستی اگه سوفای کشنا برید بخوای نوزار زور بخیرین تا کشی برید بخیرید قدرت سنتا چوی سنتا دوی دوی تایلند یا دوی چه وقتی اون داری لیتینه اون داری لیتینه زمستون فرشو ایشی سری فرش میکنه ایتا شما میتونه گوسه میخری؟ با قبره میبریم میتونه همه چکن داره قبره باید نزدیش کار نبریم اگه منش میایی به همون هرچی که برید زندهش ده خواهیدست یا بار او فشاری بینه ها چون همه او فشاری بیتون او تو برن داریم چه کنید Nasıl da bilmeyiz de çiğden. Olsa yatsın nasıl? Hayır, yatsın. اینا قند و شکر چیه شویدی کنه؟ چه شویدی کنه؟ قند و شکر و همه شیرینیت و منو درستی یه قند ایران اسنه نه؟ نه اینا کارخونه اینه کنه؟ یا موشه کارخونه یه سیکن داخل شو قند و شکر و نوات و تندیه نه اصلا کدام دروردشون سخت یعنی دست توسی نشون او نه البته تطبیق داری نکنه عادی بکن نیست دروردشون سخت ما یه بو سخت بودا والا سخت نه و یه طبعیتی که ازشون دو نه مثل بویشون بزنین
Jetzt da ist ein Zangold, ja schon nicht so, ist ja noch nicht so recht. Ja, sind schon. Yalnız o güneş dışarıda değil. Ha, ya da Dışarı. Üzerine şimdi bu bunu Ya biasanya. Ada. Saya percaya dulu dah besar di masa kau sah. بعد اینجا زارا یا چی اندازی رفته؟ چرا؟ کوسه همیشه بگیریم زارا منه؟ بکن دقیقه خورم بهتر بود. Ozayari. Esta osta do pai mais a falar de isso vai ter que estar. Olha como vai dar. خیلی خسته و بیتن رو من و من ای خواهک نزدی برستیم یه خورده استراحت کنی آمادین؟ آمادین فقط لباسین؟ ها هوا سر بوده ده قیامت نیمه دیدن؟